شناس شوید رجبگل سفرمرادова. این زن ترکمن‌تبار را ساکنان ناحیه ناصری خسرو بین خود خاله تراکتورچی می‌نامند. زن 72 ساله با تجربه بیش از 40 ساله سوار تراکتور شده در شدگار و آماده سازی زمین برای کشت به فرزندانش کمک می‌کند. 28 کار کردگیم، کلتواسیه ده، پختچینی ده، 54 تراکتور بود گسینشنه. همه ده کار کردگیم، دور شپک ده کار کردگیم. خوزی ایده کمتر کار میکنیم و بچه ها میآید یاردم میکنه، خودم هم یاردم میکنیم. همین زمین های خودمان ده کار میکنیم. حالا زمین را برای کشت گندم آماده میکند و باید به پسرش کمک کند. رجبگل سفرمرادova در ناحیه قبادیان بزرگ شده سال 1977 برای کشت زمین‌های نو و قمیشزار به این ناحیه سفربر شده است. خاله تراکتورچی میگوید که رانندگی در گرمای طاقت فرسای ناحیه سرحدی دشوار نبود، ولی مناسبت مردم در سالهای پیش در ذهنش مانده است. مردم همه خیلی زنک چیکار میکنه، کار مردکی میکنه، اولای هر خیلی گپ زدن، لیکن یک قشلوق سنگ برون کرده مرا. قشلوق خیاط میگفتیم همینجا ده زنکو شرمنده بیناموس گفته خیلی گپ زده، لیکن من طاقت کرده کار کرده گشتیم. حالا از کشاورزان نامدار در جنوب تاجیکستان است و به زنان کشاورزی منطقه شیوه کار را می‌آموزد و از جانب سازمان‌های جمعیتی قدرشناسی شده است. کارش را همچون نمونه برای دیگران مثال می‌آورند. کار کنی آسان، لیکن سوزشوار قیمت، دارو پر قیمت، برای همین کمتر عذاب میکشیم. گرفتگی چیزی گرفتگی تو گرفته نمیتونی، حاصل کم میشود، دارو نباشه نمیشود، سوزشواری نباشه نمیشود. ایورا گرفتن در کار این سوم بسیار در کار. با وجود مشکل در عرصه کشاورزی که او را به تشویش آورده است، تلاش دارد مساحت زمینش را بیشتر کند. رجبگل به تجربه غنی اندوخته‌اش تکیه نموده باوری کامل دارد که میتواند دشواری ها را پس سر کند.